مامان جانم. میدونین چرا میخواستم دست به خودکشی بزنم؟ چرا عزیزم؟ اون موقع شما چه فکری کردین؟ همین که تو به اشر خیلی علاقه داشتی و اون هیچ علاقه‌ای به تو نشون نمیداد. وقتی تو اینا متوجه شدی که تو زندگی اشر یه شخص دیگه است، اون برام نامه می نوشت. حتی منم براش نامه می نوشتم. ولی وقتی ازش پرسیدم اون نامه رو تو صورتم پرت کرد. گفت که هیچ نامه‌ای برام ننوشته. وقتی داشت این حرفا رو بهم میزد از چهرش معلوم بود که داره راستشو میگه، چون فقط اونجا من و اشر بودیم. اون حقیقت رو میگفت مامان. اما وقتی که اشر گفت نامه ای برام ننوشته، من نتونستم تحمل کنم. من به خاطر اون نامه ها بیشتر از قبل عاشقش شده بودم مامان. ولی وقتی که اشر همه چی رو انکار کرد، من واقعا نتونستم تحمل کنم و بعدش مامان، اگه اون نامه ها رو اشر ننوشته پس کی نوشته؟ من میتونم اشر رو فراموش کنم، عشقشم میتونم فراموش کنم، ولی هیچ کدوم از اون کلماتی توی نامه رو نمیتونم فراموش کنم تا وقتی که نفهمم کی اون نامه ها رو مینوشته. من فراموش نمیکنم. فراموش نمیکنم مامان. فراموشش کن رباب. این حرفا رو ولش کن. فراموشش کن. بیا. نمیتونم. چی شده؟ دکمه پیراهنم افتاده. بده من بدوزمش. باشه.
خاله، چی شده؟ کسی رفته تو اتاقم؟ کی؟ وقتی من خونه مامانم بودم. دلیلی نداره که ما بخوایم بریم توی اتاقت. باشه. پس چرا هیچ کدوم از پیراهنای اشر دکمه نداره؟ من از کجا بدونم؟ حتما خودت کردی. چرا باید این کارو بکنم؟ من چه میدونم؟ سلام، بفرمایید. من خانم زویا هستم. حالتون چطوره خانم؟ میتونم با اشر حرف بزنم؟ آقا خیلی وقت از شرکت رفتن بیرون. باشه، خیلی ممنونم. خداحافظ. اشر کجا بودی؟ شرکتم زنگ زدم نبودی. خیلی وقته دارم زنگ میزنم. آخه نگرانت شدم زنگ زدم شرکت. ببخشید. باشه، فعلا. آبجی رو باب. بله. خانم زویا اومدن خونتون. خب با شما کار داره. چرا؟ من نمیدونم. تو برو، من میام. باشه آبجی. سلام. علیک سلام. حالت خوبه؟ من خوبم. شما چطورین؟ گریه کردی؟ نه. از چشمات معلومه. راستش تو چشم چیزی رفته بود. بشینین. یه چیزی ازت بپرسم. بپرسین. تو چرا عروسی من و اشر نیومدی؟ خب راستش من و مامان از اول برنامه داشتیم و تاریخ عروسی شما یهویی تعیین شد و هر دو توی یه تاریخ افتاد. برای همین نتونستیم بیایم. اما بازم جشن عروسی پسرداییت بود. میتونستیم برنامه‌تون عقب بندازی. مامان باید یکی رو ملاقات میکرد. برای همین رفتنمون الزامی بود. ولی بعد از اینکه برگشتی میتونستی بیای تبریک بگی. رباب جوری به نظر میرسی انگار از عروسی من و اشر خوشحال نیستی. نه، اینطور که فکر میکنی نیست. راستش من و مامان قصد داشتیم که بهتون بیاییم تبریک بگیم، ولی هنوز فرصت نشده. منتظرتون هستیم. پس فعلا.
هم خوشگله. دونی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگل. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه شد داد، به همون قیمتی که تشنه های کربلا پرداخت کردن. الو؟ حرف مهمی باهات دارم رباب. میشه لطفاً چند دقیقه ببینمت؟ خواهش میکنم مخالفت نکن. من بالای پشت بوم منتظرتم. عمو، شما عشه رو ندیدی؟ نه دخترم ندیدم، اما مطمئناً خونه است. خونه نیست، تو اتاقم هم نیست، همه جا رو دیدم. آها، اگه تو اتاق نیست ممکنه رفته باشه که ورزش کنه. نه عمو، ورزش نرفته چون ماشینم خونه است. در حیاتم از داخل قفله. نمیدونم، به تماسم جواب نمیده. که اینطور بچه، من میرم پیداش کنم. عشر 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 من قبلا همه جا رو دیدم. منم یه نگاه میندازم. عشر دایی کیو صدا میکنه؟ همون پسر طبقه پایین رو صدا میکنه، همونی که ازدواج کرده. ها؟ انگار از دیشب گم شده، نمیدونم کجا رفته. خواهش میکنم مخالفت نکن. من بالا پشت بوم منتظرتم.
اشر، سلام رباب. میدونستم که حتما میای. خواستم بهت بگم من عاشقت شدم رباب. لطفاً یه چیزی بگو. هر چی که دلت میخواد بگو، حتی فوشم بده، هر کاری میخوای بکن. ولی من بی‌تاب به شنیدن صداتم. رباب، لطفاً منو ببخش. من خیلی دوست دارم. میدونم که دلتو شکستم. من واقعا متاسفم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. ماشینش تو خونه است و در حیاتم از داخل قفله. منم داشتم همینو میگفتم. در از داخل قفله، تو خونه هم که نیست. پس کجا میتونه رفته باشه؟ پشت بومو دیدی؟ نه، این پشت بومو که ندیدم. پس دخترم برو یه نگاهی بنداز. میرم یه نگاهی بندازم. اشر این پسر کجا رفته؟ تو اینجایی؟ همه خونه رو دنبالت گشتم. اینجا چه کار میکنی؟ خب راستش من کی اونجاست؟ هیچی از اون توپ پسر همسایه افتاده بود رو پشت بوم، منم رفتم بهش بدم. بریم مامان بابا منتظرن. بهتره بریم. بیا زایا بیا دیگه. منتظرن. بیا. راضیه؟ بله خانم جان. رباب کجاست؟ فکر کنم رفتن طبقه پایین. پایین؟ مگه کسی صداش زد؟ نه، کسی صداش نکرد. سر و صدا رو شنید و رفت. چه سر و صدا؟ انگار آقا اشر گم شده بودن. اون عروس جدیده که اسمش زویاست داشت دنبالشون میگشت. برای همین آقا بزرگم داشتن آقا اشر رو صدا میکردن تا اینکه زویا خانم از پشت بوم آقا اشر رو پیدا کردن و رفتن پایین. پشت بوم؟ آره. اشر؟ چی شده پسرم؟ حالت خوبه؟ خوبم مادر. ولی من فکر نمی کنم. گفتم که مادر حالم خوبه. قبلا هیچ وقت اینجوری صبح زود پشت بوم نمی رفتی. همه چی خوبه؟ اشر حداقل صبحونت رو بخور. اشر چه شده بود؟ تو باید بدونی قبل ازدواجش اینطوری نبود.
رباب؟ بله. نمیخوای دانشگاه بری؟ نه. چی باید میگفتم؟ رباب باید یه چیزی میگفتی. ازش گلایه میکردی. نیازی نیست زبونی گلایه کنم. یعنی چی؟ هیچی. داداش تو همون شب عروسیش با زویا به من همه چی رو گفت. چی گفت؟ اینکه داداش حس میکنه از تو خوشش اومده. زویا با لباس عروس تو اتاق منتظرش بود و داداش اشر هم بیرون وایستاده بود. وقتی من ازش پرسیدم اون به هم گفت که ها. الو. الو. واقعا؟ من از اولشم میدونستم که اون ربابو دوست داره، ولی خودش هنوز متوجه نشده بود. من خودم با اشر حرف میزنم. مامان چی میخوای بهش بگی؟ همین که هنوزم فرصت داره. اینجوری زندگیشون نمیگذره. اینور اشر غمگینه، اونور رباب بیچاره. میخوام براشون عروسی بگیرم. و زویا؟ اون بیچاره چه تقصیری داره؟ چرا اینجوری به هم نگاه میکنی؟ قبلا که طرفداری ربابو میکردی، از کی تا حالا زویا برات مهم شده؟ مسئله حمایت کردن زویا نیست مامان. مسئله اینه که این چیزا رو داداش اشر باید قبل از ازدواجش فکر میکرد، نه الان. نمیدونم این چه عشقیه که زودتر نفهمید. وقتی که رباب دست به خودکشی زد اشر فهمید که عاشق رباب شده. حالا که ازدواج کرده بهش بگیم پایبند باشه. من عشق اون رو درک نمیکنم، چون اون هر دقیقه عاشق یه نفر میشه. دل مرد همین جوریه. قبلا به زویا علاقه داشته، ولی الان متوجه شده که عشق واقعیش ربابه. چون همیشه جلوی چشمش بوده، دیرتر متوجه حسش به اون شده و وقتی ازش دور شده و به زویا نزدیک شده، اون موقع متوجه شده که در اصل عاشق رباب بوده. که اینطور؟ خب همین فردا ربابو براش بگیرین. بعدش چی میشه؟ باز شب عروسیش وای میسته و میگه آه من تازه متوجه شدم عشق اصلیم زویا بوده. بعدش چی کار میکنیم مامان؟ ولی اشر من اینجوری نیست. بی خیال مامان، همین چند لحظه پیش گفتین دل مردا اینجوریه. بله، حتما. به من بگو که اتفاقی افتاده. نه آقا. ببین تو 3 ساله که اینجا داری کار میکنی و من مسئولم که بدونم تو کی خوشحالی و کی ناراحتی. رو به راه نیستی. بگو با خانوادت مشکلی داری؟ میدونی تا چند روز پیش داشتم فکر میکردم چون تازه ازدواج کردی برای همین به کارا دقت نمی کنی. نه تو جلسه حواست هست، نه توی بحثا شرکت میکنی. ولی نه، با دیدنت فهمیدم که مسئله یه چیز دیگه است. اشر، من رئیست نیستم.
بلکه دوستتم. کاری از دستم ساخته است؟ نه ممنونم آقا. مشتری ازمون شکایت کرده. اونا مشتریایین که از ما و شرکتمون توقع دارن و به خواسته هاشون رسیدگی نشده، در حالی که اونا مشتریای چند سال پیشمونن. تو متوجه هستی که چقدر گوشه گیر شدی و دست و دلت به کار نمیره؟ اینا روی تجارت تأثیر گذاره. آقا تمام تلاشمو میکنم همه چی مثل سابق بشه. خدا رو شکر، حداقل خودت فهمیدی که الان مثل عشر قبلی نیستی. حالا میتونم یه سوال شخصی بپرسم؟ با زویا دعوا کردی؟ خیلی خوب، اگه نمیخوای بگی مشکلی نیست، اما من تو شرکتم همون عشر قبلی رو میخوام. همون عشری که حتی بدترین ایده ها رو به راحتی تبدیل به موفقیت میکرد. میدونی؟ حتی تو این توانایی رو داری که آدم موفقی مثل منو شکست بدی. پس خودتو جمع و جور کن عشر. متوجه منظورم شدی؟ بله. میتونی بری. چشم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. ببینم خوبی؟ آره خوبم. یه چیزی ازت بپرسم اگه ناراحت نمیشی؟ نه بپرسین. سر صبحی پشت بوم چی کار میکردی؟ همینجوری رفتم. ببین رباب، پشت اون سرابی که جاری میدویی قراره همه چی به ضررت تموم بشه. ما دوتا یه بحران پشت سر گذاشتیم. من دیگه اصلاً بهت اجازه نمیدم که خودتو دوباره توی همچین چاهی بندازی که قبلاً به سختی خودتو ازش بیرون کشیدی. بفهم چی میگم. لطفاً این موضوع رو درک کن. بهتره غذاتو بخوری. من خوابم میاد. غذاتو بخور بعد بخواب. گشنم نیست. زایا چی شده؟ انگار
خیلی ناراحتی ها؟ از این به بعد خونه مامانم نمیرم. چرا؟ یعنی تو نمیدونی؟ اشر همه چشمشون به ماست، مخصوصا اون جنید. حالا مگه چی شده؟ یعنی تو واقعا نمیدونی؟ تو ساکت میشینی، با هیچ کس هم حرف نمیزنی. خب بقیه چه فکری میکنن؟ این که بین من و تو مشکلی هست و ما کنار هم خوشحال نیستیم. نظر دیگران اصلا مهم نی. نظر توه مهمه. منم همین نظر رو دارم اشر، که تو با من خوشحال نیستی. زویا اصلا اینجوری نیست. پس بگو چیه؟ چرا دیگه مثل قدیما نیستی؟ چت شده؟ دوست نداشتی با من ازدواج کنی؟ آخه این چه حرفیه داری میزنی؟ رفتارت که اینو نشون میده. زویا من این روزا نگران کارای شرکتم. چرا؟ من میخوام استعفا بدم. چی؟ میخوام یه کار خوب دیگه پیدا کنم. خب این که ناراحتی نداره. آره ولی نمیدونم رئیس قبول میکنه یا نه. آها، پس یه کاری کن، باهاشون حرف بزن. از کجا معلوم شاید قبول کنه. اشر درسته، من باید باهاش حرف بزنم. باشه حرف میزنم. مطمئنی که چیز دیگه ای نیست؟ آره هیچی دیگه نیست. اول نمیتونستی به کارت برسی؟ آخرین کلاس رباب خیلی وقت تموم شده. اون بیچاره حتما منتظره. چقدر طول میکشه؟ زود باش، سریع خودتو برسون. سلام مامان، چی شده؟ دخترم راننده یکم دیر میرسه. باشه اشکالی نداره، من تاکسی میگیرم. نه تاکسی نگیر. تا 10-15 دقیقه دیگه خودش میرسه. منتظر باش. مامان من خودم یه جوری میرم. نه عزیزم، نگرانت میشم. لطفاً منتظر باش. مگه من بچه‌ام؟ چرا باید نگران بشی؟ من اینو نمیگم رباب. تلاش کن درک کنی. الان دیگه میرسه. خداحافظ. من دیگه میرم بچه‌ها. خداحافظ. پس کی میرسی؟ خیلی خوب، عجله کن. معذرت میخوام رباب. من خیلی تو و احساستو تحقیر کردم. نباید این کارا رو میکرد. اگه جواب محبت تو با محبت ندادم، منو ببخش. من دلتو شکستم. شرمندم رو. باشه، بخشیدمتون. و حالا ممنونم. من بهت علاقه‌مند شدم رو. من بدون تو نمیتونم. به من چه؟ مگه تو هم عاشق من نیستی؟ ها؟ بودم، ولی حالا نه. خواهش میکنم اینجوری نکن.
مگه باید مطیع حرف شما باشم؟ وقتی بگین عاشق نباش نباشم، وقتی بگین عاشق باش باشم، وقتی بگین زندگی کن زندگی کنم، وقتی هم بگین بمیر بمیرم. تو هرچی میخوای، هرچی که دلت میخواد به هم بگو باش و تا هر وقت میخوای بد باش، ولی من خوب میدونم تو همچنان به من علاقه‌مند هستی، شایدم بیشتر از قبل. لطفاً نترس، هر چقدر که میخوای فکر کن باشه، فقط به حرف دلت گوش کن. زویا، لطفاً به من نگاه کن. تو چرا فکر میکنی که من به خاطر این ازدواج دچار رنج و عذاب شدم؟ یا اینکه با ازدواج با تو زندگیم دچار چالش شده؟ آره خب یه سری مشکلات هست، ولی اونا هیچ ربطی به رابطه ما نداره. خواهش میکنم درکم کن. اشر، نمیخوای چیزی در مورد مشکلاتت به من بگی؟ میگم اگه خودم نتونستم حلشون کنم بهت میگم. قول میدی؟ بهت این قولو نمیدم که دیگه ازم شکایت نکنی. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.